چون به اصلت در بسته بی تو جان توست. بس توی بی تو که از تو آن توی پنجان توست. این توی جزئی به نفس و آن توی کلی به دل، لیک تو نه این نه آنی، بلکه هر دو آن توست. تو در این و تو در آن، تو کی رسی هرگز به تو، زان که اصل تو برون از نفس توست و جان توست. بود تو اینجا حجاب افتاد و نابودت حجاب، بود و نابودت چه خواهی کرد چون نقصان توست. چون ز نابود و ز بود خویش بگذشتی تمام، می ندانم تا به جز تو کیست کو سلطان توست. هرچه هست و بود و خواهد بود هر سه ذره است، ذره را منگر چو خورشید است کو پیشان توست. تو مبین و تو مدان گردید و دانش بایدت، کنچه تو بینی و تو دانی همه زندان توست. بی سر و پاگر برون آیی از این میدان چگو، تا ابدگر هست گویی در خم چوگان توست. این عینت چون به غیب الغیب در پوشیده اند، پس یقین میدان که عینت غیب جاویدان توست. صدر غیب الغیب را سلطان جاویدان تی، جز تو گر چیزیست در هر دو جهان دوران توست. هم ز جسم و جان تو خاص این جهان و آن جهان، هم بهشت و دوزخ از کفر تو و ایمان توست. هم خداوندت سرشت و هم ملائک سجده کرد، پس توی معشوق خاص و چرخ سرگردان توست. ای عجب تو کور خویش و ذره ذره در دکون، با هزاران دیده دائم تا ابد حیران توست. بر دل عطار روشن گشت همچون آفتاب، کاسمان نیلگون فیروزه‌ای از کان توست.
که نه پایان سر دارد، ولی هر قطری از وی به 100 دریا اثر دارد. ز اعلی جان و دین و دل به کلی بی خبر گردد، کسی که از سر این دریا سر موی خبر دارد. چه گردی گرد این دریا که هر کو مرتر افتد، از این دریا به هر ساعت تحیر بیشتر دارد. تو را با جان مادر زاد ره نبود در این دریا، کسی این بحر را شاید که او جانی دگر دارد. از این دریا دل مردان چه سر دارد، ببین تا مرد صاحب دل در این دریا چه سان جنبد که با راه همه عمری یک ساعت گذر دارد. تو و هر که در دریا همه اصلوس کی یابی، چو میبینی که این دریا جهانی پرگوهر دارد. اگر خواهی که آن گوهر ببینی، تو چنان باید که چون خورشید سر تا پای تو دائم نظر دارد. عجب است که این دریا اگرچه جمله زمین لب خشک‌تر دارد. چو شوقش بود بسیاری به آبی نیز خیر خود ز تو برساخت به ره خود تویی دیری اگر دارد. سلامت از چه می‌جویی ملامت به در این دریا، که آن وقت است مرد اینان که راهی کار خطر دارد. چوز تر دامنی عطار در کنجیست امیدواری، یادانم که این سخن گفتن از او کس معتبر دارد.
محو در محو، فنا اندر فناست. فانی مطلق شود از خویشتن، هر دلی کو طالب این کیمیاست. گر بقا خواه فنا، شک از فنا کمترین چیزی که می زاید بقاست. گم شود در نقطه یه فنا، هرچه در هر دو جهان شد از تو راست. در چنین دریا که عالم ذره‌ایست، ذره‌ای هست آمدن یارا که راست. گر از این دریا بگیری قطره‌ای، زیر او پوشیده صد دریا بلاست. بر نیاری جان و ایمان گم کنم، گر در این دریا بری یک ذره خواست. گرد این دریا مگرد و لب بدوز، کی نه کار ما و نه کار شماست. گدایی را رسد بویی از این، تابد بر هرچه باشد پادشاست. از خودی خود قدم برگیر زود، تازه پیشان بانگت آید کان ماست. دم نیارد زد از این سیر شگرف، هر که را یک دم سر این ماجراست. زهد و علم و زیرکی بسیار هست، آن نمیخواهند در رویشی جداست. آنچه من گفتم زبور پارسیست، فهم آن نه کار مرد پارساست. سلطنت باید که گردد آشکار، تا بدانی تو که این معنی کجاست. در دل عشاق از تعظیم او، کبریایی خالی
کشتی زین جهان. این جهانت گر نباشد آن جهانی باشد. چندی چو مردان صبر کن در رنج و غم. تا که بعد از رنج گنج شایگانی باشدت. تا در این زندان فانی زندگانی باشدت. عزلت گیر تا گنج معانی باشدت. روی خود را زعفرانی کن به بیداری شب. تا به روز حشر روی ارغوانی باشدت. در هوای نفس مستی و گرانی باشدت. از تن تو که شود این نفس سکسیرت برون. تا به صورت خانی تن استخوانی باشدت. گر توانی کشتین سگ را به شمشیر ادب. زان پسر تو دولتی جویی نشانی باشدت. زندگی عطاروار چون در آید مرد عین زندگانی باشدت. گر بمیری در میان زندگی عطاروار چون در آید مر عین زندگانی باشدت.
آسمان گردد، کف دریا زمین باشد. لب دریا همه کفر است و دریا جمله دین داری، ولی کن گوهر دریا فرای کفر و دین باشد. اگر آن گوهر و دریا بیام هر دو به دست داری، تو را آن باشد و این هم، ولی نهان نهین باشد. یقین میدان که هم هر دو بود هم هیچ یک نبود. یقین نبود گمان باشد، گمان نبود. یقین باشد در این دریا که من هستم، نه من هستم نه دریا هم. نداند هیچ کس این سر مگر آن که چنین باشد. اگر خواهی که از این دریا و از این گوهر نشان یابی، نشانی نماند هرگز چونش همه نشین باشد. اگر 100 سال روز و شب ریاضت میکشی دایم، مباشی من یقین میدان که نفست در کمی